سلام و درود بچه‌ها، چطوری بچه‌ها؟ اسم من آرسامه و این اولین ویدیو منه. اومدم که تو این ویدیو بهتون بهترین اتچمنت اچس رو معرفی کنم. خب بچه‌ها، تا وقتی که به اتچمنت برسیم یکم از خودم بگم. من راستش زیاد رنگ پلیر نیستم، بیشتر کاستوم میزنم و نمایشی پلیرم و از اونایی نیستم که زیاد دنبال حاشیه باشم. خیلی هم ویدیو تایم کوتاه نمیذارم، بیشتر گیم پلی طولانی میذارم. دیگه نه یه چیز عادی دیگه نمیتونستی تو اصلا اینطوری بزنی. بچه‌ها شاید بگید که مثلا اینایی که داری میزنی شات فیک و اینا، جلوتر شات فیک نیست. چند بار بهم شات میزنه وان شات نمیشم و اینجا چند بار از خوردنم هم نذاشتم، پس شات فیک حساب نمیشه. اینجا اتچمنت رو میبینید که هر فاصله ای تو هوا و رو زمین پرواز کنی میزنی کلا وان شاته و خدایی خیلی اتچمنت خفنیه. همونجوری که میبینید ایشون هنوز ادعاش میشه و میگه من یه چیزی زدم. بابا منطقی. بچه‌ها ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو بزنید تا اعلان آخرین ویدیو ها براتون بیاد و اولین نفری باشید که میبینید. اینجا هم ببینید چقدر قشنگ لیزرش میکنم. ایمات 100% رو اونا برید حال کنید. اتچمنت هم براتون دیگه همینجا میذارم. بچه‌ها فقط میدونید که من واسه اتچمنت 4 سال دارم زحمت میکشم، به هیچ کس ندینش که نرف میشه. بهترین اتچمنتی که تا الان پیدا کردمش هیچ کسی نداره. حالا بدون شوخی اینم از اتچمنت. اینجا هم آخر زوم بود که قبل فوت تک به تک بدیم که اومد بهم رکب زد و من بهش رکب زدم. مادر کنه کسکش آره رکب خوره نیوچتر آره کیرا تو کست مادر. بچه‌ها مرسی که این ویدیو دیدین، خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی.